Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling out the vintage where the grapes of wrath are stored. He has loosed the fateful lightning of his terrible swift sword. His truth is marching on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. فرانکلین، راسته که میگن تو یه عینک دو کانونی اختراع کردی؟ بله جورج، حالا دیگه میتونم هم دور رو ببینم هم نزدیکو بدون اینکه عینکمو عوض کنم. الان دیگه میتونم در حالی که دارم وانمود میکنم روزنامه یا کتاب میخونم زیرکی چیزای دیگه رو نگاه کنم. دیگه پیریه با شیطونیای خودش. والا تو که به اندازه پدر بزرگ ما سن داری. منم که احتیاجی به عینک ندارم بعدم نمی اومد یه عینکی داشتم که باهاش میتونستم زیرکی بقیه رو نگاه کنم بدونی که متوجه بشم. فرانکلین، اصلا یه چیزی اختراع کن که کلن وقتی داریم دید میزنیم خودمون کمتر دیده بشیم. یا یه عینکی اختراع کن که کلن عین دوربین باشه، بتونه فاصله خیلی دور رو ببینه. میخوای اصلا یه عینکی اختراع کنم باش بتونی بری آینده رو ببینی، مثلا ماشین های پرنده یا کالسکه های خودران، یا بتونی باهاش بری هر برهه‌ای از تاریخ رو ببینی. فکر میکنی من اختراع از جیبم در میارم؟ آقایون اگر اجازه بدین ما امروز اینجا گرد هم اومدیم برای هدفی بسیار بزرگ تا آینده ای رو برای ملت نوپای خود ترسیم کنیم که بر نسل‌های پس از ما نه تنها در آمریکا بلکه در کل جهان تاثیرگذار خواهد بود. ما در لحظه تاریخی قرار داریم. ما در آستانه شکل‌گیری یک دولت ملت جدید هستیم و این جلسه به منظور بررسی تمام ایده ها و دستاوردهای بشریه تا بتونیم چکیده ای از برترین نظریات و تجربیات تاریخ رو در قانون اساسی جمهوری نوپای خود بگنجونیم. ما در حال تدوین قانون اساسی جمهوری نوپای خود هستیم و من معتقدم که باید نه تنها به آرا و روشنفکران و اندیشمندان هم عصر خود بلکه به تاریخ نگاهی بندازیم تا از بهترین اندیشه ها و تجربیات تاریخی الهام بگیریم تا پایه های جمهوری جدید خودمون رو محکم کنیم. رویکردی خردمندانه است توماس. من با بررسی مدل های تاریخی موفق و انسانگرا بسیار موافقم. بله. ما در گذشته مدل‌های حکومتی مختلفی رو بررسی کردیم. امروز ما رو دوره هم جمع کردی تا کدوم سیستم حکومتی گذشته رو بررسی کنیم. خب من پیشنهاد میکنم به اصول حکومتی که کوروش بزرگ پادشاه ایران بنیان نهاد توجه کنیم. حکومتش اگرچه کهنه ولی بینش‌های ارزشمندی داره که معتقدم برای ما کاربردی هستند. کوروش بزرگ؟ شوخی میکنی جفرسون؟ یه پادشاه قدیمی از دوران ایران باستان چه میتونه به ما که امروز دور هم جمع شدیم تا یه قانون مدرن برای حکومت امروزی خودمون بنویسیم بیاموزه؟ عجله نکن همیلتون، من همیشه گفتم که بهترین درس ها از عجیب ترین و غیر منتظره ترین جاها میاد. اجازه بده توماس حرفشو بزنه. بفرمایید توماس جان، بفرمایید توماس جان ادامه بده. خب این کتاب زندگی کوروش اثر جاودانه از گزنفون، شرحی از اصول حکومتداری اونه که من 3 نسخه از اون رو تو کتابخونه‌ام نگهداری میکنم. چه جالب. 3 تا. این اثر نه تنها زندگی کوروش بلکه اصول حکومتداریش رو شرح میده. کوروش
امپراتوری پارس رو بنیان نهاد که پهناورترین حکومت کل تاریخ جهان محسوب میشه. مطمئناً این گونه حکومت منسجمی درس‌های بزرگی برای ما داره. ما هم در حال تأسیس جمهوری به وسعت یک قاره هستیم با ایالت‌های متعدد که همچون امپراتوری هخامنشی نیازمند توازن قدرت و عدالت هستند. به بزرگی حکومت ما بود؟ بزرگتر از ما امپراتوری هخامنشی در زمانه کوروش یک مدل بسیار موفق از یک نظام سیاسی اخلاق‌گرا و عدالتمند بود با توازن قدرت در پهنایی بسیار وسیع. نظامی که قدرت رو در تمام قلمروهاش به خوبی توزیع کرد بدون اینکه قدرت در دست یک فرد یا یک طبقه خاص باشه. چطور ممکن بود؟ این همون مدلیه که باید به عنوان الگویی درخشان برای دموکراسی نوپای ما باشه. باید سیستم حکومتیشو تحلیل کنیم، اما نباید تنها بر موفقیتاش تمرکز کنیم، بلکه باید به دلایل فروپاشیش هم بیاندیشیم. بسیار منطقی. باید بفهمیم چرا اون نظام با اون همه شکوهش در نهایت سقوط کرد. تدابیری بیاندیشیم تا جمهوری ما دچار اون اتفاقات نشه، ازش درسایی بگیریم تا از تکرار اون اشتباهات جلوگیری کنیم. اجازه بدید با شرح اصول کلیدی حکومت کوروش که از این کتاب انتخاب کردم آغاز کنم. فرمایید. درست میگید. کوروش بزرگ با چند اصل کلیدی حکمرانی میکرد: مدارای دینی، حکومت غیر متمرکز، احترام به آداب محلی، حقوق فردی، حاکمیت قانون و شایسته سالاری. هر یک از اینا به نظرم برای جمهوری نوپای ما لازمه. شایسته سالاری؟ دقیقاً. جالبه. توماس، چطور میتونیم این اصول رو در وضعیت کنونی خودمون اعمال کنیم؟ خب اجازه بدید به مدارای دینی بپردازیم. اولین اصل، اولین و مهمترین اصل کوروش مدارای مذهبی بود. به تمام ادیان در قلمرو خود احترام میذاشت. کوروش اجازه میداد مذاهب مختلف در سراسر امپراتوریش فعالیت کنند. حتی از بازسازی معبد یهودیان در اورشلیم حمایت کرد. دقیقاً ما از نزدیک دیده ایم که چگونه آزار دینی در اروپا باعث آشفتگی شده است. این با اصل جدایی دین از حکومت که ما به دنبال آن هستیم هم همخوانی دارد. جدایی دین از حکومت. ما باید این اصل رو در اسناد بنیانگذاریمون بگنجونیم. ما باید دیواری بلند بین کلیسا و حکومت بکشیم. بله، نه تنها باید این اصل رو در قانون بگنجونیم، بلکه باید از این فراتر هم برویم. آزادی دینی واقعی یعنی این که دولت نباید هیچ دینی رو رسمی اعلام کنه یا یک دینی رو بر دیگری ترجیح بده یا مانع از دینی خاص بشه. در این سرزمین نوپا ما باید از همان ابتدا یک اصل را محکم بنا نهیم: هیچ دینی نباید دقیقاً توسط دولت تایید یا رد شود. هیچ دینی نباید به عنوان دین رسمی مردم آمریکا معین شود، نه به خاطر بی‌اعتقادی بلکه به خاطر اعتقاد عمیق و احترام به تمامی اعتقادات. دقیقا. من در میدان جنگ مردانی را دیدم که شانه به شانه هم برای آزادی این کشور جنگیدند. یهودیان، کاتولیک ها، پروتستان ها و کسانی که هیچ اعتقادی نداشتند.
خون همه آنها یک رنگ بود، شجاعتشان یکسان. چگونه میتوانیم بگوییم یکی بر دیگری برتر است فقط به خاطر دینش؟ آینده ای را تصور کنید، آینده ای که در آن هر انسان فارغ از عقیده و دین در امنیت کامل و احترام بتواند زندگی کند. جایی که ایمان به خدا یا عدم اعتقاد به خدا هیچ تأثیری در حقوق هیچ کس نداشته باشد. این رؤیا تنها با جدایی کامل دین از حکومت ممکن است. این باید در قانون ما حک شود. هر کس می تواند بدون ترس از آزار به هر شکلی که می خواهد آزادانه عبادت کند یا اصلا عبادت نکند. به قول ولتر، من با آنچه تو میگویی کاملا مخالفم، اما تا پای جان از حق تو برای گفتنش دفاع میکنم. این معنای واقعی آزادی است، تضمین اینکه هر شهروند بتواند آزادانه افکارش را بیان کند. تضمین آزادی مذهب برای همه شهروندان. درست. هیچ آسیبی به من نمیرسد اگر همسایم بگوید 20 خدا هست یا خدایی نیست. دقیقاً. نه پای مرا میشکند و نه جیبم را میزند. اکنون اجازه بدید به حکومت غیر متمرکز بپردازیم. کوروش به مناطق امپراتوری خودمختاری میداد. کوروش از سیستمی از ساتراپ ها استفاده کرد که با آنها اجازه میداد مناطق مختلف رو با درجه از خودمختاری اداره کنند. این سیستم به اون امکان میداد تا امپراتوری بزرگش رو کارآمدتر مدیریت کنه. این با ایده فدرالیسم ما هم همخونی داره. ایالت ها باید قدرت خودشون رو حفظ کنن در حالی که دولت مرکزی هم قدرتمنده. اجازه بدین آقایون، اما این باعث تضعیف قدرت مرکزی نمی شود؟ دغدغه تو بسیار بجا و قابل درک است. حفظ تعادل بین قدرت مرکزی فدرال و قدرت هر ایالت چالش بسیار بزرگی است. دقیقاً. من هر دو شکل موضوع را دیدم. در روزگاری که تحت سلطه بریتانیای کبیر بودیم، تمام قدرت در یک نقطه متمرکز بود. از سوی دیگر در زمان جنگ استقلال آمریکا ایالت‌هایی را دیدم که هر یک خواستار داشتن ارتش مستقل خیش بود. به تنهایی. هر دو طیف بسیار وسوسه انگیز است. از یک سو قدرت کاملا متمرکز، از سوی دیگر ایالت‌های کاملا خودمختار و تجزیه شده. اما رؤیای من برای آمریکا قدرت نامتمرکز با ایالت‌های نیمه خودمختار است، دقیقاً مانند مدل ساتراپی که جفرسون از کوروش تعریف کرد. هر ایالت باید در امور داخلی خود مانند قوانین تجارت یا آموزش اختیار کامل داشته باشد، اما در مورد مسائل کلان و حیاتی مانند معاهدات، جنگ و صلح و قوانین بین المللی مطمئناً قدرت باید در دست دولت فدرال باشد. دقیقاً. ساتراپ ها هم نیمه خودمختار و نیمه مستقل بودند. آنها اداره مناطق محلی خود را داشتند آقایان، اما باز هم باید به پادشاه پاسخگو میگویند. آنها پاسخگو بودند اما در اسارت و در بند نبودند. کوروش به خوبی دریافته بود
که یک پارچگی در قلمرو پهناور و چند رنگ ایرانشهر با زور دست یافتنی نیست. وقتی مردم ببینند که ارزش‌های محلیشان محترم شمرده می شود، وقتی صدایشان شنیده شود، آنها نیز مطمئناً به منافع مشترک پایبند می‌مانند. زیرا تنوع زیرا تنوع نه تنها پذیرفته می شود بلکه جشن گرفته می شود. بسیار عالی. آن قدرت اجبار ارتش کوروش نبود که ساتراپ ها را یک پارچه نگه می داشت، بلکه جذابیت فرهنگ، هنر، قوانین، امنیت و هویت آن سرزمین بود که ایران شهر را نه تنها در مقابل با تجزیه طلبی مقاوم نگه می داشت، بلکه آنها را خواستار اتحاد داوطلبانه می کرد. اتحاد داوطلبانه چه نکته خوبی. ما نیز در واقع به یک ایالات متحده در آمریکا نیاز داریم. ایالات متحده. به نظر میرسد ما در حال کشف مجدد خرد کوروش هستیم. همانطور که کوروش گفت هر جامعه‌ای هر چقدر هم کوچک حق اداره خود را دارد. درست همیلتون، و این ما رو به اصل بعدی میرسونه. دقیقاً به اصل بعدی، احترام به آداب و رسوم محلی. اما چگونه کوروش این اصل احترام به آداب و رسوم محلی را اجرا میکرد؟ خب کوروش اغلب به مردم تحت سلطه‌اش اجازه میداد آداب، قوانین و حتی حاکمین محلی خود را حفظ کنند تا زمانی که اقتدار نهایی اون رو به رسمیت میشناختند. یک هویت ملی قوی ایران شهری در کنار حفظ هویت‌های محلی و قومی. این رویکردی بسیار متفاوت نسبت به امپراتوری‌های دیگر است که سعی در محو بلعیدن و حذف قوم‌های مغلوب و اقلیت جامعه خودشون داشتن. بله، و میتونه برای ما هم مفید باشه. تنوع افکار و عقاید برای جامعه خیلی مفیده. جامعه چند رنگ مثل رنگین کمان به جای جامعه تک رنگ خیلی عالیه. یعنی به قول افلاطون که میگه عدالت یعنی در کار دیگران دخالت نکردن و در کار خود مشغول بودن. یعنی به قول خودمونی سرت به کار خودت باشه. دقیقاً. حالا بیایید به اصل 4 بپردازیم، تأکید بر حقوق فردی. حقوق فردی این اصلی است که ما باید آن را در قلب جمهوری نوپای خود بگذاریم. بله جورج، همونطور که جان لاک گفت انسان‌ها آزاد و برابر به دنیا میان و دارای حقوق غیرقابل سلب حیات، آزادی و مالکیتن. ما هم باید این حقوق رو در قانون اساسی خودمون تضمین کنیم. همچنین مونتسکیو هشدار داده ظالمانه ترین شکل استبداد اونیه که تحت سپر قانون و به نام عدالت انجام بشه. درست است. ما باید حکومتی طراحی کنیم که هم قدرتمند باشد و هم محدود. یعنی دولت نباید در برابر ملت بایستد، بلکه باید خدمتگزار آن باشد. ما باید از حقوق شهروندان در برابر قدرت دولت محافظت کنیم. حقوق چون آزادی بیان، آزادی حق تجمع، آزادی حق حمل سلاح و آزادی مطبوعات.
قدرتی که بی حد و مرز رها شود به سرعت از خدمت به مردم به سوی دشمنی با آنها پیش می رود. دولت نباید در جایگاه حاکم بر ملت باشد. ما نباید بگذاریم که قدرت تمام و کمال در دست یک دولت متمرکز شود. ما باید با وسواس تمام حیطه قدرت شخص اول حکومت را تعیین کنیم. ما به هیچ وجه نباید اجازه پدید آمدن قدرت مطلقه شخص اول حکومت را بدهیم. تاریخ به ما نشان داده تمرکز قدرت در دست یک دولت مسیری مستقیم به سوی استبداد و دیکتاتوری است. حکومتی که مردمانش را سرکوب می کند، حکومتی که به مردمانش شلیک می کند، نباید جایگاهی در این مرز و بوم داشته باشد. ما باید به مردمانمان حق حمل سلاح بدهیم. این اصل به طور خاص جفرسون برای دفاع از حقوق مردم در برابر قدرت دولت طراحی شد. اگر یک روزی دولتی به یک دیکتاتوری تبدیل شود، دولت ما آقایان در آینده اگر یک روزی به یک دیکتاتوری تبدیل شود، مردم باید ابزار دفاع از خود را داشته باشند. حکومتی که در آن قدرت مردم نه تنها فقط روز انتخابات بلکه هر روز احساس شود. ما امروز نه تنها یک قانون اساسی بلکه یک میثاق ملی می نویسیم، پیمانی که در آن تضمین کند تفنگ‌های دولت هیچگاه به سوی مردم نشانه نرود. درسته. احسن، واقعا درسته. ما باید سیستمی طراحی کنیم که مطمئن شویم قدرت همواره غیر متمرکز بماند و مردم همواره قدرتمند بمانند. این تنها راهی است که حقوق فردی و آزادی مردم در آینده پایدار خواهد ماند. کاملا درست بود. اصل دیگر کوروش شایسته سالاری بود. یکی از اصول بنیادین حکومت کوروش شایسته سالاری بود. او نه به نژاد، نه به ثروت، نه به جنسیت و نه به زادگاه فرد اهمیت میداد. او تنها به توانایی افراد نگاه میکرد. در طول تاریخ حاکمان مردمان را بر اساس طبقه اجتماعی و نژادشان به کار میگرفتند، اما کوروش با نگاهی انقلابی این رسوم را شکست. او پایه‌گذار سیستمی بود که در آن مهارت برتر از همه معیارها قرار گرفت. این روی کرد نه تنها به امپراتوری پارس قدرت و انسجامی بی سابقه بخشید، بلکه وفاداری مردمان با فرهنگ‌ها و نژادهای مختلف در سراسر امپراتوری چند رنگ پارس را برای او برمغان آورد. میگویند در کتیبه‌های تخت جمشید آمده که حقوق یک سرکارگر زن سنگتراش مصری از همه مردان کارگر ایرانی زیردست او بیشتر بوده. یک زن مصری. بله، این پدیده نادر و شگفت‌انگیز در تاریخ است. کوروش حتی داشتن نقش‌های کلیدی در حکومت را برای زنان بنیان نهاد. آرتیمیس فرمانده ناوگان دریایی بعدها در تصمیم‌گیری‌های بزرگ نظامی نقش داشت. این تنها تأثیر یک نمونه از نگاه عادلانه و فراتر از مرزهای متعارف اوست. من بعید میدانم
قرنها بعد ما حتی یک رئیس جمهور زن در این کشور داشته باشیم. آقایون، ما هم باید سیستم اشرافی اروپا رو کنار بگذاریم. خون هیچ کس سرختر از دیگران نیست. ما باید فضایی فراهم کنیم تا همه افراد فارغ از ثروت، نژاد، دین، فرصت‌های برابر برای رشد و پیشرفت داشته باشند. به قول آدام اسمیت میگه بازار آزاد پاداش شایستگی و توانایی رو میده، نه جایگاه اشرافی. آقایان، ما هم باید به استعدادها و توانایی‌های مردم تمرکز کنیم تا بتونیم افراد شایسته تر و برتر رو جذب آمریکا کنیم. این مهارت‌ها و توانایی‌های فردی است که جامعه رو به سوی شکوفایی سوق میده، نه نزدیکی اونها به قدرت، مذهب و یا طبقه اجتماعی خاص. آیون در جمهوری ما باید هر فرد فرصتی برابر برای رشد و پیشرفت داشته باشه بدون در نظر گرفتن نژاد یا دین اون. باید به هر فرد در آمریکا این امکان داده بشه تا جایی که دلش میخواد و تواناییش رو داره فرصت رشد و پیشرفت داشته باشه بدون اینکه نژاد یا مذهبش براش محدودیتی ایجاد بکنه. درسته، و اصل دیگر اونم حاکمیت قانون. ما هم باید قدرت قانون رو بالاتر از هر فردی قرار بدیم. یعنی قانون برای همه یکی باشه، حتی رئیس جمهور آمریکا، نه فقط شهروندان عادی، بلکه رئیس جمهور آمریکا هم نمیتونه از چنگال قانون فرار کنه. هر کس خلافی کرد، حتی رئیس جمهور آمریکا، قانون باید اون رو به پای میز محاکمه بکشونه. هیچ کس نباید در کشور ما بالاتر از قانون باشه. هیچ کس. به قول توماس پین، قانون فرمان رواست، فرمان روا قانون نیست. آیون اطاعت از این اصول هستش که ما رو از استبداد و دیکتاتوری دور نگه میداره. آقایان، ما درباره اصول کوروش مانند مدارای مذهبی و حقوق فردی بحث کردیم، اما چه شد که آن سیستم درخشان فکری ادامه پیدا نکرد؟ سوال خیلی خوبیه. سوال مهمیه که هنوز به طور دقیق مشخص نیست. امپراتوری پارس در قرن هفتم پس از حمله اعراب سقوط کرد. اعراب دین رو بر این کشور حاکم کردند و این کشور از یک حکومت سکولار به حکومتی بر طبق شریعت جایگزین شد. در دوره صفویه هم مذهب رسمی ایران تغییر کرد. ایرانی که تو اون زمان پرشیا خوانده میشد و زمانی سرآمد تمام کشورهای جهان در علم بود و پر بود از کتابخونه های غنی از علم و فرهنگ و فلسفه و هنر و شعر و ادبیات، همه سوزانده شد و پر شد از کتاب‌های در و چه بر سر مدارای مذهبی که کوروش بنیان نهاد آمد؟ متاسفانه این یکی از مهمترین اصولی بود که نادیده گرفته شد. با گذر زمان مدارای مذهبی جای خود رو به تعصب و تبعیض داد. خدای من، این وحشتناکه. میتونی به ما جزئیات بیشتری بدی توماس؟ خب بله بنجامین، این کتاب ژان شاردن، جهانگرد فرانسوی، تصویر دقیقی از وضعیت ایران در قرن هفدهم و دوره صفویه ارائه میده.
شاردن تصویر تاریکی از وضعیت مذهبی ایران ارائه میده، به ویژه در مورد زرتشتیان. اونا که زمانی اکثریت ایران بودند حالا به یک اقلیت تحت ستم تبدیل شدند. اما چگونه چنین تغییر بزرگی رخ داد؟ خب در دوران صفویه اقلیت‌های مذهبی به شدت تحت فشار قرار گرفتند. شاردن می‌نویسه اونا مجبور بودن در خیابان و کوی و برزن لباسهای مشخصی بپوشن تا متمایز بشن. این یادآور همان برخوردی است که برخی کشورهای اروپایی با یهودیان کردند. وحشتناکه. دقیقاً، و این تازه شروع ماجراست. اقلیت‌های دینی مجبور بودن مالیات سنگینی به نام جزیه بپردازن. مالیات گرفتن به جرم دین غیر رسمی داشتن؟ لعنت بر اینها. این نوعی مجازات برای اعتقادشان است. بله، و فشار برای تغییر دین هم زیاد بود. بسیاری از زرتشتیان که توان پرداخت این مالیات رو نداشتند مجبور به تغییر دین یا مهاجرت شدند. بسیاری از اونا به هند مهاجرت کردند، جایی که بعدها به عنوان پارسیان شناخته شدند. اونایی هم که موندن در جوامع منزوی مثل یزد و کرمان زندگی میکردن. این درس بزرگی است برای ما آقایان. ما باید اطمینان حاصل کنیم که چنین ظلم بزرگی در کشور ما هرگز رخ نمیدهد و ما باید آزادی مذهبی را در قانون اساسی خود تضمین کنیم آقایان، و اطمینان حاصل کنیم که هیچ مالیاتی بر اساس اعتقادشان وضع نمی شود. مالیاتی به نام جزیه واقعا دردآور. بله. توماس، اون چه از کتاب شاردن گفتی مربوط به قرن 17 اما حالا چه کسی بر ایران حکمرانی میکنه؟ وضعیت ایران در قرن 18 زمانی که ما در حال نگارش قانون اساسی خودمون هستیم و از اصول کوروش بزرگ داریم الهام میگیریم چگونه است؟ بررسی وضعیت کنونی ایران اهمیت زیادی داره. باید دقیقاً تحلیل کنیم که اون نظام درخشان چگونه به افول رسید تا بتونیم از اون درس بگیریم و مانع تکرار اشتباهات مشابه در جمهوری نوپای آمریکا باشیم آقایون. درست است. متاسفانه ما در حال حاضر رابطه مستقیم دیپلماتیک یا سیاسی با ایران نداریم، اما طبق گزارش‌هایی که از تجار اروپایی و مسافرا دریافت کردیم اوضاع بسیار نگران کننده است. پس از سقوط صفویه حکومت‌های کوتاه مدتی مثل افشاریه و زندیه بر ایران حکومت کردند، اما اکنون فردی به اسم آقا محمد خان قاجار در حال به دست گرفتن قدرته. گزارش‌ها حاکی از اینه که فردی بسیار بیرحم و جاه طلب. اونا فردی توصیف میکنن که از کور کردن مخالفاش لذت میبره. حتی گفته میشه هزاران هزار نفر رو در شهر کرمان کور کرده، به طوری که اکثر مردم اونجا کور و علیل شدن. به هیچ کس رحم نداره، حتی برادر و اعضای خانواده خودش هم به قتل رسونده. پایه های حکومتش بر ایجاد رعب و وحشت در ملته. مسلماً ملتی که زیر این فشار زندگی میکنه جایی برای امید نداره. خدای من، این وحشتناکه. و این تنها بخشی از داستان. آقا محمد خان تمام منابع کشور رو به سمت ارتش سوق میده. مالیات های سنگینی وضع کرده. تمام ثروت کشور صرف جنگ و لشکرکشی و افزایش قدرت نظامیه. تنها چیزی که براش مهمه افزایش قدرت نظامی. و مردم چی میشن این وسط؟ مردم متاسفانه مردم در نتیجه این مکیدن سرمایه های مالی کشور
و خرج لشکرکشی و افزایش قدرت نظامی آقا محمد خان در فقر بسیار شدیدی به سر میبرند، به طوری که درصد بسیار زیادی از مردم ایران حتی توانایی تأمین نیازهای اولیه خودشون هم ندارن. تجارت مختل شده، زیر ساختها نادیده گرفته شده، هیچ توجهی به فرهنگ نمیشه، یعنی اصلا پولی باقی نمونده صرف چیز دیگه ای بشه. و از همه بدتر آقا محمد خان ایران رو تو جهان بسیار منزوی کرده. اون مدام تقریبا با همسایه های ایران و تمامی قدرت های بزرگ تو جنگه. چه تغییر دردناکی از زمان کوروش بزرگ تا به امروز. در مورد آزادی‌های مذهبی و فرهنگی چطور جفرسون؟ متاسفانه وضعیت بدتر از همه است. بدتر شده؟ مدارای مذهبی که زمانی اقتدار افتخار ایران بود دیگه وجود نداره. اقلیت‌های دینی تحت فشار شدیدی قرار گرفتن. فرهنگ و هنرم قربانی این حکومت نظامی شده. آقایان، این برای ما درسی بزرگ و هشدار دهنده است. ما باید با تمام وجود تلاش کنیم اصولی که برای این حکومت نوپا تعیین می‌کنیم در طول تاریخ حفظ شود. ما نمی‌توانیم بگذاریم تاریخ دوباره تکرار شود. این سقوط تراژیک از دوران کوروش بزرگ در ایران است. ما نمیتوانیم و نباید بگذاریم همین بلا بر سر مردم آمریکا بیاید. درست میگی ژنرال. شرایط کنونی ایران زنگ خطر و هشداری است برای ما. اگر مراقب دموکراسی کشور نوپای خودمون نباشیم، همون سرنوشتی در انتظار ما خواهد بود که اکنون بر ایران سایه افکنده است. و ما باید مطمئن شویم که این اصول نه تنها در قانون اساسی بلکه در قلب و ذهن مردم جای گیرد. آموزش و آگاهی مردم باید اولویت ما باشد آقایان. هرچقدر مردم آگاهتر، احتمال افتادن در ورطه استبداد کمتر خواهد بود. سرنوشت غمناکی است که کشوری که اولین منشور حقوق بشر رو به جهان عرضه کرد این گونه به عقب برگشته. شاید ایران نیز دوباره به اون اصول اولیه‌ای که کوروش برای جهان به عرضه گذاشت بازگردد. اصول و قوانین انسانی آن بزرگمرد از ایران رخت است، اما هنوز روح او بر دل مردم آن سرزمین جاری است. همانطور که ما امروز گرد هم آمدیم تا در مورد آینده خود تصمیمی نو بگیریم، امیدوارم روزی فرهیختگان و اندیشمندان ایرانی با عقاید و مذهب‌های متفاوت دوباره روزی دور هم جمع شوند و بتوانند برای کشور خود قانون مدرنی بنویسند، همان گونه که ما امروز در قرن 18 این کار را انجام دادیم. تاریخ به ما نشان داده است که ملت‌ها می‌توانند برخیزند و دوباره شکوفا شوند. ایران زمانی پیشگام تمدن بود. ایران زمانی تولید کننده دانش و فرهنگ برای کل جهان بود و سرمایه بشری. و چه زیبا خواهد بود که دوباره ایران به آن دوران طلایی بازگردد، دورانی که در آن نه تنها به علم و دانش بلکه به حقوق فردی، برابری جنسیتی و آزادی بیان و مذهب احترام گذاشته میشد. مطمئنم که روزی ایران نیز دوباره ققنوسوار از خاکستر خود
برخواهد خواست و تا آن زمان بگذارید ما مشعل آزادی و عدالت را برافراشته نگه داریم. به من کوتی ندادن ای دون باد ای دون کرج باد.